تو از کی میری دانشگاه؟ دانشگاهو ول کردم دیگه. آها. برای همین مادر جان نمیذاره منم برم. تو یه کاری کن، دوباره برگرد دانشگاه. چون من نمیخوام مثل احمقا وقتمو هدر بدم. همین الان بهت گفتم که درسمو ول کردم دیگه. ولی من میخوام بخونم. برای اینکه تا اینجا برسم کلی زحمت کشیدم. باشه. پس خودت با مادر جان در این مورد حرف بزن. مشکل همینه. تو این خونه هیچ کس به حرف من گوش نمیده. برای همین گفتم اگه درس تو ادامه بدی میذارمت خونه پدر و مادر تو، بعدش هم خودم برمیگردم. من به خاطر بابام تاریخ میخوندم. الان هم که اومدم اینجا دیگه تاریخ خوندن هیچ فایده ای نداری. خب حالا هم یه رشته دیگه بخون. به نظرم کسی هم نباید درسشو اینطوری نصف نیمه ول کنه. دارم بهت میگم دیگه، من درسمو ول کردم. خب الان به خاطر من بخون. ببین اگه تو از اینجا بری راه برای منم باز میشه. وگرنه همینطوری میشینم اینجا و فقط باهات کلکل میکنم. فقط هم تو رو مسئول عقب افتادنم میدونم. متاسفم. نمیتونم هیچ کمکی بهت بکنم. حالا به بقیه چی بگم جمال؟ برای چی نمیخوام برم دانشگاه؟ گوشه گوشه اونجا خاطرات تو رو داره برام. سلف، کلاس، کتابخونه، حیات. چجوری با اون فضا روبروشم؟ تو یه جوری گذاشتی رفتی که حتی نذاشتی من حتی بتونم جای پاهاتو ببینم جمال.